فکرشو بکن، روی همین زمین خودمون جاهایی وجود داره که ورود بهشون تا ابد ممنوع شده، نه به خاطر قانون، بلکه چون یا خطرناکن یا ترسناکتر از اون چیزی هستن که بشه حتی تصورش کرد. امروز قراره 5 مکان واقعی که ورود به اونها برای همیشه ممنوعه ببینیم و باور کن شماره 1 چیزی نیست که انتظارشو داشته باشی. اینجا جاییه که واقعی ترین، ترسناک ترین و ملموس ترین اتفاقات دنیا رو کشف میکنیم. اگه جرأت داری تا آخر این ویدیو بمون. شماره 5، دروازه جهنم، ترکمنستان. در قلب بیابان قرقم در ترکمنستان یک گودال عظیم وجود داره که بیش از 50 ساله بدون حتی یک لحظه خاموش شدن در حال سوختنه. مردم بهش میگن دروازه جهنم. چرا ممنوعه؟ دانشمندان میگن دمای این گودال به 1000 درجه میرسه و گاز متانی که ازش خارج میشه در چند ثانیه باعث بیهوشی و مرگ انسان میشه. هیچ حصاری، هیچ مرزی، فقط یک دهانه سوزان که انگار مستقیم به جهنم باز شده. شماره 4، جزیره پوولیا، جزیره نفرین شده ایتالیا. زیباترین جای ونیز شاید، اما ترسناکترین جزیره اروپا قطعاً. در دوران طاعون بیش از 160,000 انسان بیمار یا نیمه جان به این جزیره آورده شدند و برای جلوگیری از شیوع پرت شدن تو آتیش. سالها بعد بیماران روانی وارد این جزیره شدند و گزارش‌هایی از دیدن سایه‌های بدون بدن، شنیدن جیغ در شب و پزشکانی که ناپدید شدند. امروز ورود به این جزیره کاملا ممنوعه. دولت ایتالیا میگه به دلیل خطر ساختمون‌ها، اما مردم میگن اینجا هنوز خالی نیست. شماره 3، جزیره هاشیما، شهر ارواح ژاپن. از دور شبیه یه زندان متروکه وسط دریاست، اما وقتی واردش بشی انگار زمان در سال 1957 فریز شده. اینجا زمانی معدن زغالسنگ بود. کارگرها به امید زندگی بهتر اومدن، اما وقتی معدن بسته شد همه چیز ناگهان و بدون اجازه رها شد. خونه ها، اسباب بازی ها، کلاس درس، لباس ها، همه هنوز سر جاشونه. انگار کسی گفته همین الان همه باید فرار کنن. دریانوردهایی که شبها نزدیک این جزیره بودن میگن صدای زنگ مدرسه، قدمهای سنگین و گریه بچه ها هنوز شنیده میشه، ولی هیچ کس اونجا زندگی نمیکنه. دولت ژاپن گفت ورود ممنوعه، اما مردم میگن هاشیما هنوز متروکه نیست، فقط شما نمیتونید ساکنانش رو ببینید. شماره 2، بایگانی سری واتیکان، ممنوعه ترین کتابخانه جهان با بیش از 53 مایل قفسه و اسنادی که تاریخ جهان رو تغییر میدن. اینجا اسناد مربوط به جنگیری، شیطان پرستی، موجودات ناشناخته و حتی نامه‌ای که گفته میشه توسط یک موجود غیر انسانی نوشته شده نگهداری میشه. فقط 10 نفر تو کل جهان اجازه ورود محدود دارن. یه نفر وقتی از اینجا خارج شد گفت اگر مردم جهان بدونن اینجا چی هست تاریخ دوباره نوشته میشه. شماره 1، سفینه نجات بشریت بعد از پایان دنیا، نروژ. ترسناکترین مکان جهان جایی نیست که تو رو بکشه، جاییه که حتی بعد از نابودی جهان هنوز زنده میمونه. این مکان در عمق یخهای قطب شمال ساخته شده و بیش از 1 میلیون گونه بذر گیاهان کره زمین تو اون نگهداری میشه تا اگر روزی زمین نابود شد امکان ساخت دوباره زندگی وجود داشته باشه. فقط اعضای انتخاب شده از میان دولت‌ها اجازه ورود دارن، نه برای امروز، برای روزی که دنیا دیگه وجود نداشته باشه. اگه فقط اجازه داشتی به یکی از این جاها سفر کنی کدوم انتخاب میکردی؟ نظرتو توی کامنت ها برام بنویس. اگه از این ویدیو لذت بردی لایک و سابسکرایب رو فراموش نکن، چون ما تازه داریم وارد جهان واقعی اما ترسناک میشیم.